اگه امشب خواب ببینی عزیزترین آدم زندگیت رو میکشی، یا تو مدرسه یا شرکتتون کاملا لخ وایستادی، یا حتی خواب ببینی با کسی که نباید رابطه جنسی داری، آیا این یعنی تو اعماق وجودت یه انسان خطرناکی؟ یا برعکس این خواب داره بزرگترین راز ناخودآگاهت رو فاش میکنه؟ چیزی که فروید معتقد بود بیشتر آدم‌ها هرگز جرأت روبرو شدن با اون رو ندارن. امروز قرار این راز رو باز کنیم. تصور کنید تو آستانه ورود به یه سالن کنفرانس خیلی مجلل، یه مهمونی رسمی یا صحن دادگاه وایسادید. جایی که همه با کت شلوارهای اتو کشیده و لباسهای رسمی در حال گفتگو هستند. شما با اعتماد به نفس در رو باز می‌کنید و قدم به درون سالن می‌ذارید. اما یهو متوجه یه سکوت سنگین میشید. سنگینی نگاه‌های خیره، پچ‌پچ‌ها و لبخندهای تمسخرآمیز حاضرا تمام فضا رو پر میکنه. به پایین نگاه میکنید و با یه شوک فلج کننده متوجه میشید که کاملا لخت هستید. یا شاید با لباس زیر پاره، ملسک و نامناسب وسط جمع وایسادید. سرما روی پوستتون میشینه، بدنتون منجمد میشه و آرزو میکنید زمین دهن باز کنه و شما رو ببله. اما هیچ راه فراری نیست. یا توی داستان به مراتب تاریکتر و هولناکتر که یه حسی از گناه و شرم عمیق رو به همراه داره، یهویی خودتون رو تو مراسم تشییع جنازه یکی از نزدیکترین و عزیزترین اعضای خانواده‌تون، مثلا صمیمیترین دوست، خواهر، برادر یا حتی فرزندتون میبینید. شما تو خواب به شدت گریه میکنید و از قصه رو به نابودی هستید. اما وقتی با چشمای خیس و یه قلب لرزون از خواب میپرید، یه حس گناه و شرمندگی وحشتناک روی سینه شما سنگینی میکنه. از خودتون میپرسید من چطور تونستم همچین خواب کثیف یا شرم‌آوری رو ببینم؟ آیا من یه موجود ضد اجتماعی، بی اخلاق یا بی رحم هستم که ناخودآگاه همچین صحنه‌هایی رو بازسازی میکنه؟ کتابای تعبیر خواب سنتی با دیدن برهنگی فوراً به شما میگن که به زودی رسوا میشید و با دیدن مرگ عزیزا ادعا میکنن که عمر اونها طولانی میشه. اما فروید به ما ثابت کرد که این خوابها نه نشونه بی اخلاقی ما هستن و نه پیشگویی‌های شوم. اونها بازتاب مستقیم برخورد شدید بین عمیق‌ترین غرایز سرکوب شده ما و سانسورشی اخلاقی ذهن ما هستند. امروز تو این قسمت میخوایم یاد بگیریم که ذهن ما چطور تمایلات، حسادت‌ها، خشم‌ها و کشش‌های ممنوعه‌ای رو که تو بیداری حتی جرأت فکر کردن به اونها رو نداریم، تو قالب یه استعاره‌های بی‌ضرر یا سناریوهای معکوس بسته‌بندی میکنه تا بتونیم بدون متلاشی شدن با بخش‌های پنهان روانمون مواجه بشیم. برای اینکه درک کنیم چرا خوابهای ما بعضی وقتا انقدر بی‌پروا، شرم‌آور یا گناه‌آلود میشن، باید با هسته مرکزی نظریه فروید یعنی مفهوم نهاد یا همون اید آشنا بشیم. فروید روان انسان رو به یک کوه یخ تشبیه میکنه که بخش عمده اون زیر آب پنهان شده. تو عمیق‌ترین و تاریک‌ترین لایه این کوه یخ نهاد قرار داره. نهاد مخزن تمام غرایز بدوی، تکانه‌های وحشی، شهوات سرکوب شده، حسادت‌های کودکانه و مهار گسیخته و اسلحه خشم و انتقامه. نهاد هیچ منطقی نداره، زمان رو نمیشناسه، اخلاقیات و قوانین اجتماعی براش بی‌معناست و فقط یه قانون رو دنبال میکنه: اصل لذت و ارضای فوری خواسته. تو دنیای بیداری ما یه نگهبان و قاضی خیلی سختگیر به اسم ابرخود یا سوپریگو داریم که همون وجدان، اخلاقیات، تربیت و قوانین جامعه است. ابرخود مدام سر نهاد فریاد میزنه و تمام تمایلات ناپسند اون رو تو سیاهچاله ناخودآگاه زندانی میکنه. اما وقتی شبها به خواب میریم، این نگهبان سختگیر یکم خسته میشه و کنترلش کم میشه. نهاد از این فرصت استفاده میکنه تا آرزوهای ممنوعش رو روی صحنه بیاره.
با این حال چون نگهبان هنوز کاملا از کار نیفتاده، نهاد مجبوره این خواسته ها رو آرایش کنه، نقاب به چهرهشون بزنه و اونها رو به زبان استعاره، نماد یا حتی رفتارهای کاملا معکوس تبدیل کنه تا شما از خواب نپرید. در واقع شرم‌آور بودن ظاهر خواب ترفند ناخودآگاه برای تخلیه انرژی این غرایز سرکوب شده است، بدون اینکه وجدان بیدار شما رو کاملا متلاشی کنه. بیایید این ساختار و مکانیزم رو اول روی نماد خیلی شایع برهنگی تو جمع یا لباس نامناسب داشتن توی موقعیت حیاتی کالبد شکافی کنیم. کتاب‌های تعبیرخواب سنتی این موقعیت رو به آبروریزی یا فقر ربط میدن. اما تو روانکاوی برهنگی تو خواب یه رمز چند لایه است. لایه اول و خیلی ساده اون ترس عمیق از قضاوت شدن و لو رفتن خود واقعیه. ما تو زندگی روزمره ماسک‌های متعددی به چهره میزنیم. نقاب یه مدیر موفق، یه همسر فداکار یا یه انسان شاد و بی‌نقص. لباس‌ها تو خواب نماد این نقاب‌های دفاعی هستند. وقتی تو خواب یهویی برهنه میشید، این تصویر بازتاب یه اضطراب شدید تو بیداریه. یه ترس مبهم از این که دیگران بفهمن شما اونقدرها که نشون میدید قوی، باهوش یا بی‌نقص نیستید و زشتی‌ها، نقص‌ها و ضعف‌های پنهانتون برملا میشه. اما فروید به یه لایه عمیق‌تر و کاملا غریزی هم دست پیدا کرد که از دوران کودکی ما سرچشمه میگیرن. بچه‌ها تو سالهای اولیه زندگی هیچ حسی از شرم نسبت به برهنگی ندارن. اتفاقا از نشون دادن بدن خودشون و دیده شدن لذت میبرن. مفهومی که فروید اون رو میل به خودنمایی نمایشگرانه اسم گذاشت. وقتی بزرگ میشیم جامعه این میل رو به شدت سرکوب میکنه. به خاطر همین برهنگی تو خواب بعضی وقتا برآورده شدن پنهانی و سانسور شده یا همون میل کهن و سرکوب شده به دیده شدن، جلب توجه مطلق و رها شدن از قید و بندهای خفه کننده قضاوت‌های اجتماعیه. یه تعارض بین تمایل به خودنمایی و وحشت از قضاوت شدن. حالا تو سناریوی بعدی به هولناکترین و گناه‌آلودترین کابوس انسانی میرسیم. مرگ و یا آسیب دیدن یکی از عزیزات تو خواب. وقتی کسی خواب میبینه فرزندش، همسرش یا پدر و مادرش مردن و اون در حال شیونه، بعد از بیداری دچار یه مازوخیسم و خودسرزنشگری شدید میشه. فروید برای رمزگشایی از این خوابها یه قانون انقلابی صادر کرد. اون متوجه شد که ما انسان‌ها تو لایه‌های پنهان روانمون نسبت به نزدیکترین آدم‌های زندگیمون یه تعارض عاطفی شدید داریم که به اون عشق و نفرت همزمان میگن. یه خواهر هر چقدر هم که برادرش رو دوست داشته باشه، ممکنه تو کودکی یا حتی تو بیداری یه حسادت عمیق نسبت به توجهی که پدر مادر به اون میکنن داشته باشه. یه کارمند هر چقدر هم که مرید استادش باشه، ممکنه به صورت پنهانی از قدرت و سلطه اون عصبانی باشه. اما وجدان اخلاقی ما هرگز اجازه نمیده تو بیداری به این خشم، حسادت یا آرزوی حذف شدن اون فرد فکر کنیم. ناخودآگاه تو خواب این خشم پنهان و گذرا رو برمی‌داره و سناریوی مرگ اون فرد رو مینویسه تا اون تمایل بدوی نهاد، یعنی حذف رقیب یا تخلیه خشم رو برآورده کنه. اما سهم سانسورچی و وجدان اخلاقی شما تو این وسط چیه؟ اون گریه ها، قصه ها و زاری های شدیدی که تو خواب انجام میدید باج سنگینیه که ذهن به سانسورچی اخلاقی میده. ذهن با ایجاد حس سوگواری شدید تو خواب به وجدان شما ثابت میکنه که ببین من چقدر اون رو دوست دارم و چقدر از مرگش غمگینم، و با این ترفند اجازه میده که خشم یا حسادت پنهان نهاد تخلیه بشه بدون اینکه شما تو بیداری متوجه اصل قضیه بشید. حالا چطور میتونیم بدون اینکه دچار احساس گناه بشیم یا از خودمون متنفر بشیم قفل این خوابهای شرم‌آور رو باز کنیم و پیام نهاد رو رمزگشایی کنیم؟ ابزار عملی ما تو این قسمت تکنیک صلح با نهاد و خلع سلاح سانسورچیه.
برای اجرای این تکنیک شما باید اول یه پیشفرض ذهنی بزرگ رو تو خودتون از بین ببرید. یعنی دیدن یه خواب ممنوعه به این معنی نیست که شما تو بیداری آدم بدی هستید یا قرار اون کار رو انجام بدید. خواب اتاق امن روان شماست که انرژی های خطرناک تو اون تخلیه میشن تا شما تو بیداری دست به کارهای اشتباه نزنید. وقتی خواب برهنگی یا مرگ عزیزان رو یادداشت میکنید، نباید بر اساس کدهای اخلاقی بیداری اون رو قضاوت کنید. بلکه باید مثل یه پزشک جراح لایه‌های اون رو کالبدشکافی کنید. برای پیاده سازی این تکنیک روی کاغذ باید 3 سوال از خودتون بپرسید تا دست ناخودآگاه رو بشه. سوال اول: اگه این برهنگی تو خواب فرار از یه رسوایی نیست، بلکه میل پنهان من به اینه که نقاب‌هام رو زمین بذارم و خود واقعی و بی‌پناهم رو به کسی نشون بدم، من تو زندگی بیداری از تظاهر به چه چیزی خسته شدم؟ سوال دوم در مورد مرگ عزیزانه. تو چند روز گذشته چه تعارض، دلخوری، حسادت یا خشم کوچیکی بین من و اون فرد فوت شده تو خواب رخ داده که من تو بیداری اون رو ناچیز شمردم یا نادیدش گرفتم؟ و سوال سوم: این خواب داره کدوم بخش بدوی، خودخواه و کودکانه وجودم رو به من یادآوری میکنه که نیاز دارم بدون قضاوت وجودش رو بپذیرم و مهارش کنم؟ وقتی شما با این سوالات خشم یا میل به دیده شدن رو به رسمیت میشناسید، سانسورشی ذهن آروم میگیره و این تصاویر شرم‌آور دیگه نیازی به تکرار شدن تو جهان خواب شما ندارن. حالا میخوام یه داستان واقعی و تکون دهنده از مراجعی رو براتون تعریف کنم که اسیر یه تضاد اخلاقی شدید شده بود. این مراجع یه مرد جوونی بود که یه مادر خیلی بیمار و ویلچرنشین داشت. اون سالها بود که با از خودگذشتگی تمام زندگی شخصی، ازدواج و کارش رو رها کرده بود تا از مادرش مراقبت کنه. همه خانواده اون رو به عنوان الگوی سخاوت و پسر نمونه فامیل میشناختن. اما این مرد یه مدت بود که با یه کابوس هولناک بیدار میشد. اون تو خواب میدید که توی یه اتاق تاریک ایستاده و مادرش روی تخته و نفس نمیکشه. اون تو خواب دست روی گلو و سینه مادرش میذاشت و متوجه میشد که اون فوت کرده. اون تو خواب جوری شیون و گریه میکرد که با یه چشمای خیس و احساس وحشتناک جنایتکار بودن از خواب میپرید. اون به شدت از خودش متنفر شده بود و فکر میکرد یه قاتله و همین احساس گناه باعث شده بود که تو بیداری رفتار عصبی و پرخاشگرانه با مادرش پیدا کنه. وقتی تو اتاق درمان از تکنیک خلع سلاح سانسورچی استفاده شد و تداعی آزاد روی کلمه اتاق تاریک و سکوت پیاده شد، لایه‌های پنهان روان اون باز شدن. اون تو واکنش به این سوال که وقتی مادر تو خواب نفس نمیکشه، بعد از اون گریه ها چه اتفاقی برای زندگی تو میفته، یهو سکوت کرد و سرش رو پایین انداخت و با یه صدای لرزون گفت: من آزاد میشم و میتونم به زندگی خودم برسم. حقیقت پنهان این بود که نهاد این مرد زیر بار سالها فداکاری اجباری و خسته کننده به شدت تحت فشار بود و دلش آزادی میخواست. ناخودآگاه اون مخفیانه آرزوی پایان این وضعیت و مرگ مادرش رو داشت تا بتونه زندگی کنه. اما وجدان اخلاقی شدید اون، یعنی ابرخود، هرگز اجازه نمیداد این فکر تو بیداری به ذهنش خطور کنه. ذهن تو خواب با تصویر مرگ مادر اون آرزوی سرکوب شده نهاد برای کسب آزادی رو برآورده میکرد. اما برای اینکه وجدان این پسر آروم بمونه، یه حجم عظیم از سوگواری و گریه رو به خواب اضافه میکرد تا گناه رو پاک کنه. وقتی این مرد جوان فهمید که این خواب نشونه بیرحمی اون نیست، بلکه نشونه خستگی مفرط روانی و نیاز کاملا طبیعی یه انسان به آزادیه، احساس گناهش فرو ریخت. اون تونست با کمک خانوادش یه پرستار برای مادرش بگیره و یه بخشی از زندگیش رو پس بگیره. با پذیرش این خشم و خستگی، اون کابوس‌های هولناک برای همیشه تموم شدن و رابطه اون با مادرش تو بیداری دوباره گرم و صمیمی شد.
یادت باشه مواجهه با نهاد و خوابهای شرم‌آور شجاعانه ترین کاریه که یه انسان میتونه برای خودآگاهیش انجام بده. فروید به ما یاد داد که تمدن و اخلاق واقعی زمانی آغاز میشه که ما به جای انکار کردن تاریکی‌های درونمون اونها رو بشناسیم و مدیریت کنیم. کسی که خواب برهنگی یا مرگ عزیزانش رو میبینه هیولا نیست. اون فقط یه انسانه با تمام ابعاد بدوی و متمدنش. خوابهای شرم‌آور شما دریچه‌های تخلیه اضطراری روان شما هستند که اجازه نمیدن آتشفشان غرایز سرکوب شده زندگی بیداریتون رو به آتیش بکشه. از امروز وقتی خوابی دیدید که شما رو شرمنده کرد، به جای فرار و پاک کردنش دفترچه‌تون رو بردارید و با شجاعت بنویسید: امشب ناخودآگاهم به من چه حقیقتی رو درباره خستگی‌ها، حسادت‌ها یا نیازهای پنهانم نشون داد. حالا من از شما میخوام که با خودتون بیرحمانه صادق باشید. آیا تا به حال خوابی دیدید که بعد از بیداری از بازگو کردنش برای دیگران یا حتی فکر کردن به اون شرم داشته باشید؟ خواب برهنگی تو جمع یا آسیب دیدن یه عزیز. فکر میکنید ناخودآگاه شما پشت اون صحنه شرم‌آور کدوم نیاز به دیده شدن یا کدوم خشم فروخورده دنیای بیداریتون رو تخلیه میکرد؟ تجربه ها و تحلیل های شجاعانه خودتون رو تو بخش کامنت ها بنویسید تا تو قسمت بعدی این مجموعه به سراغ جمع‌بندی اتاق کار تعبیر خواب بریم و یه چکلیست نهایی و فرمول قدم به قدم رو یاد بگیریم که چطور هر خوابی رو از لحظه بیداری تا معنای نهایی مثل یه روانکاو حرفه‌ای آنالیز کنیم. با من همراه باشید تا گام آخر رو با هم برداریم.